اول نه رفق مدارا که دیگه خو کینه نداشته باشیم یه دیگه خو معاف کی که دیگه خو صحیح پیش کنیم مدارا داشته باشیم پروا نداره پایه و اساس امامت رفق است پروا نداره عزیزان دیگو که از غلطی او کستور دمنی خانواده دیگو زن توی گو گدو گپ زن پروا نداره مدارا بیاد بکر امامت از مو پایه و اساس مدارا مو بگو غلطی هم از گیر مشهور دا مو یه کده مو نه زنی پروا نداره بعض وقت دوستار مو مگر مو البته مو غټ نه زدم غټ نه میزنی اگر جایز مو مدی لباس مو شدی خدا خبر همیشه که کوفی خنجر میگه تلوار مورم مو غټ لیکن مدارا کنیم باید مفهوم بسیار چیزها را متوجه هستم گوها را مفهوم سلیقه ها را مفهوم حرکات را مفهوم چالبازی ها را مفهوم خب میکنم پروا نداره ولی خدا باید کنه انسان مدارا یک دو بسیار مهمه تقیه معنیش اینه که مقدسات دیگر باید چیکار کنیم توهین نکنیم امام خوش دارم میگن بنیاد چی؟ ما امروز از الله یاری بسیار خوشحال میشیم ما از یاسر الحبیب بسیار خوشحال میشیم ما از عمار نقشبانی بسیار زود خوشحال میشیم او ای کسی ملازاده را ای خراب کرد ملازاده از اونجی که هستم میگن ای از اینجی میگن فساد پیلاونه امام در چی میگن نه مقدسات دیگر باید تو باید احترام شی کنیم و التعلف دوستی دوست کو مردمان از خود پره نکو مردم از خود دور نکو بعضی عادت چیه که همیشه خود عادت های جور کردم نیکو کسی رایج قبول نداره کسی نماید جذب کو مردم را جذب کو چیه گروه چی حسینی سوسایتی آف ویکتوریا باشه چی تاهاوالا باشه چی هر گروهی باشه افراد رو باید جذب کنه نه طرد کنه چرا ما میتونیم وظیفه از ما میگه که ما باید کنیم هر قسم افراد باید تابال شون جذب کنه شما تو خی نزانی من معلق ابن خنیس این موقع امام میگه امام در تاریکی شب رهی درو نان بری شانی خوشته گونی نان را درو برده رهیه مو که بولی که امام کمک کنید کم رفت نزدیک امام یا امام چیکار کنیم ما میخوایم کمک کنیم فلان باید کمک کنیم کجا موری ذل بنی ساعده یک جایی بود که غریبا و فقرا زیر سایه میشیشتن نادر افراد بود اونجا رفت امام درو میخواست کمک شی کنه ای معلق گفتی های امام گفت خبر است این تمامیش مطلب چیه نیه دیگه چیه نیه امامت رو قبول نداره پروانه غریبا نادر بیدینان بیدی شیری گفت خود چی خم شد و نارایگی فکری نام که استعاد شد نیشت تعلف فرهنگ دینی اسموی نیه از من فرهنگ دینی اسموی امو فرهنگ دینی یا فرهنگ مذهب اسمو در طولانی نمازا نیه والله بالله نیه در سجده های طولانی نیه اونا در جای خوب نمونه رحمیه چی نیه لیکن فرهنگ اصلی خدمت به مردمه مشکل مردم را حل کرو ابن ملجم زیاد طولانی نمازها که استمی خانز خوارج
شکمشی بس که روزه میگرد در پشتش چسبیده بود. حافظ قرآن. اینا آمده در خلاف امام استاده شد. به قول آقا استاد پناهیان خوب جمله میگن. همونطور که ولادت علی علیه السلام در منی کعبه یک چیزی بسیار ویژه و امتیاز، همین در شهادت چرا باید مورد توجه قرار بدیم که ابن ملجم چرا مولا را به شهادت رساند؟ آیا بدینی بود یا انحراف از دین بود؟ بدینی نبود. نه بدین نبودن از ایمان. ابن ملجم از دین نمیدونم بگیم ملحد چرا؟ از دین منحرف شده بود. از صراط مستقیم منحرف شد. امام را به شهادت رساند. در شب 19 ضربت زد شد. فرهنگ دین از خودگرایی که است که ما خود فقط پیش کنیم نیست از من. فرهنگ از مویه که هر کس که صلاحیت داره او رو پیش کن. هر کس که قابلیت داره او رو پیش کن. فرهنگ سلیقه شخصی نیه من دین از مو. این یک دیگه. بس دیگه شاید مختصر. یکی از پایه ها و اساس امامت و الوقار است. سنگینی. انسان سنگین باید باشه. وقار داشته باشه. شیعه که هر جایی برو بگین شیعه علی ابن ابی طالب است. ترس بکر از ابوهت تو. از همون جسامت و همون بزرگی تو. این یک. بعض والورع که ایرانش زیاد توضیح نمیدم. ولی اجتهاد کوشش همیشه کوشش مونه. سست نیه. تنبل نیه. تگ نیست. امام درو نماز شب نگفته از امام. بتنشته که شما نماز شب نخوانید. شب نماز شب هم بخوانید. و آخر شی و حسن الخلق خلق است. خوش اخلاقی. خواهش‌های تو میشه که نباشد. خندوی باش. نه از اون خندوی که دیگه مثلا باشه. خندوی خوش اخلاق باش. که مردم نشنه که تو میگن گوی انسانی بدخوی مات. یک جوانی که در منی خانه داخل شد واو الا مادر انسان بوده که جلات مات. نه. مادر میگن خوشحال شده که یعنی بچه مات نه بدون مذاق مونه خنده مونه شوخی مونه و خوشحال شده. ازانی الله ازانی من این پیغام امام اسموست. این یکی مطالب بسیار خلاصه از این بزرگوار. داستانهای زیاد، مطالب زیاد در علم عرفان، در علم گفتم کلام، عقاید، فلسفه، تفسیر، سیرت، تاریخ. این بزرگوار بسیار خدمت انجام داد. لیکن متاسفانه مظلوم واقع شد و مورد توجه شیعه قرار نگرفت. خدا امور کست واقعا ببخشد که چقدر اینا طرف از ما توجه می‌کنه. امام غلام داشت پس دینایش مور آماده کردن است برای مصیبت. امام غلام داشت همیشه کدی غلام ش خدمت می‌کرد تقریبا حدود 40 سال. یک روز امام در خانه امام مدین یک زوجنامانی یک گوڑامانی داشته. غلام شو گرفته بود. یک نفر از گروه آمد گفت تو غلامی خدمتکار امام صادق هستی؟ گفت آن. گفت ما میخوایم تمام این قسط رو پیسه بدیم همین کار خود مرا بدی. گفت صحیح صبر کن ما بود از امام پرسان کن. رفت گیر امام صادق علیه السلام گفت یا امام ما میخوایم که تو از تو میگو خیرت از ما برسه. گفت چی شده؟ گفت یک نفر آمده این قسط پیسه مرا میدن کار خود تو تعبیل بدی تو مرا آزاد من برو یک زندگی خوبی تیر کنم. امام گفت بسم الله برو.
یه خوشحال میخوای که رئیسونه از پشت آواز میاد میگه تو سب این جمله رو گوش کرده بود که در روز قیامت که شیعه و انسان ها را وارد میکنن محشر میگه رسول خدا به انوار این نورهای خدا متمسک میشه که شفاعت کنه شیعه را و علی علیه السلام به نور رسول خدا متمسک میشه و مو امام های دیگه مو به نور امیر المومنین متمسک میشیم تا شیعه پروتستان به بهشت ببری و اونا تا آخر را که از مو چی باشه؟ میهمان از مو باشه دیگه ما اینو گفتم دیگه مرزی تو بیرو جرکان میلده دو ماه میگه تمام دنیا رو بر میدیم ما دیگه این دامن ازی خاندان لیلا نمیده قدر اینا توجه داره طرفی از مو